الرحمن الرحیم، الحمد لله و صلات و سلام على حبیبنا و مولانا رسول الله و على آله و صحبه و من والاه. هزاران سلام و هزاران درود خدمت همه شما خوبان هر جای دنیا که هستید. همیشه زندگی شاد باشید و پیروز و شادکام و رمضان پر فیض و برکتتون انشاءالله بهترین رمضانی باشه که در طول عمرتون تا حالا داشتید. عزیزان، الله رو شاکریم که پروردگار یکتا بار دیگر به ما فرصتی داد و طول عمری عنایت فرمود تا ما بار دیگر رمضان عزیز رو داشته باشیم. رمضان عزیز هست عزیزان. در کنار ما عزیزانی بودند که سال گذشته در کنار ما بودند و از فیوزات رمضان سال گذشته بهرمند شدند. این عزیزان امروز نیستند و ما هم شاید سال آینده‌ای در کار نباشه و شاید هم همین رمضان رو هم تا آخرش نرسونیم. پس این لحظات رو، لحظات، شکار لحظه ها، این لحظاتی که خداوند متعال به ما داده، این رو ازش بهترین استفاده رو ببریم. الان که وارد ماه رمضان شدیم، شکر این ماه رو به جا بیاریم. شکر ادای شکر یه این ماه چی هست؟ اینه که به بهترین وجه از این ماه استفاده بهینه رو ببریم تا این ماه رو در کارنامه خودمون روز قیامت داشته باشیم، تا فیوزاتی که از این ماه به دست میاریم، اجر و پاداشی که از این ماه به دست میاریم، باعث بشه که قبرمون باغچه ای از باغچه های بهشت بشه و روز قیامت بدون حساب و کتاب بریم وارد بهشت. و بدبخت و نگون بخت اون کسی هست که این ماه مبارک رمضان رو دریابه و در نهایت روسیاه از این ماه بیاد بیرون و گناهانش همچنان بالای سرش سوار باشن. عزیزان، الله متعال وقتی به ما میگه که واستعینوا بالصبر والصلاه و انها لکبیرتون الا علی الخاشعین، کمک بگیرید از صبر و شکیبایی و استقامت و نماز. خب کمک گرفتن از نماز، زیاد نماز خوندن، زیاد صبر خوندن چی میخواد؟ یک دل بزرگ میخواد، یک شجاعت میخواد، یک قدرت میخواد، یک پهلوانی میخواد. نه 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 نه، نه. خداوند متعال به ما نگفت که واستعینوا بالصبر والصلاه، ها از نماز و صبر کمک بگیرید. چرا؟ چون که اینها و انها لکبیرتون، این صبر و نماز سخته مگر بر پهلوانا، مگر بر شجاعها، مگر بر دلیرها، مگر بر سخاوتمندان، مگر مگر مگر. نه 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 نه، فرمودن الا علی الخاشعین، واستعینوا بالصبر والصلاه و انها لکبیرتون، خیلی سخته اینها، هر کسی تحملش رو نداره که صبر بکنه بر مصیبت ها، صبر بکنه بر استقامت در راه الله، صبر کنه بر دعوت به سوی الله، صبر کنه بر ساختار جامعه، صبر کنه بر کسب اجر و پاداش برای آخرتش. و انها لکبیرتون الا علی الخاشعین، مگر بر خاشعان، خاشعان اونهایی که دلهاشون شیفته الله متعال هست، اونهایی که در عظمت الله متعال رو حس کردن. این عظمت الله متعال باعث میشه که قلب خاشع بشه، قلب فروتن بشه. مگر صاحبان قلب خاشع و فروتن، اونها هستند که میتونن صبر و استقامت بکنن، اونها هستند که با عشق و با پرواز میکنن به سوی نماز. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عشق پیامبر رو به نماز ببینید. ارحنا بها یا بلال، وقتی خستگی میشد، وقتی که فشارهای زندگی سنگین میشد، وقتی که مشکلات بر جامعه سنگین میشد، یا بیا بلال یکم راحتمون کن با نماز، بیا این نماز بخونیم تا راحت بشیم. این نماز راحتی است، این نماز استقامته، این نماز باعث اصلاح فرد میشه. این صلات تنها عن الفحشاء والمنکر، نماز ما رو از فحشا و منکرات حفظ میکنه. این همه ویژگی ها برای کی است؟ برای خاشعان، برای اونهایی که قلب هاشون رو ساختن. حالا میایم روی قضیه قلب، اما قبل از اون بیایم رمضان رو ببینیم. رمضان یک فضیلت بسیار بزرگ الهی است. در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما میفرمایند الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. اگر کسی بیاد از گناهان کبیره خودش رو نجات بده، بعد از اون خب لمم و همز و غمز و به اشتباهاتی که زلت ها و لغزش هایی که برای هر انسان صورت میگیره، اینا وقتی که باشه، اون وقت نمازهای پنجگانه اینا رو پاکش میکنه.
چیزی اگر نمازهای پنجگانه نتونست پاکش کنه، جمعه تا جمعه، نمازهای جمعه که انجام میدیم در هر چی که این هفته بوده اینها رو پاکسازی میکنه. باز اگر چیزی از اینها رو نمازهای جمعه نتونست پاکسازی کنه، میمونه این تراکم اینهایی که توی یک سال مونده رمضان هست. رمضان دیگه میاد همه اینها رو سنباده میکشه و پاکشون میکنه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در وصف نمازهای پنجگانه فرمودند که اگر جلوی خانه کسی از شما یک رودخونه ای باشه و این آقا هر روز 5 بار تو این رودخونه بره خودشو بشوره، آیا توی روی جسمش یک کثافتی چیزی میمونه؟ گفتن نه یا رسول الله، 5 بار دوش بگیره، 5 بار خودش رو تو رودخونه بره شنا بکنه و سوزه، دیگه این مثل ماهی میشه، تمیز تمیز. فرمودن بله، نمازهای پنجگانه اینجوریه. اما خب همه نمازهای پنجگانه، آیا نمازهای پنجگانه همه قبول میشه؟ خیلی از افراد هستن که به اصطلاح از نمازشون چیز زیادی نمیشه، برخی وقتا هست که نماز اصلا نماز ریایی و شرک میشه، هدفش رضایت فلانی هست، چشمای فلانی هست و فلان هست. خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که چه بساست که انسانی میاد و از نمازش فارغ میشه، میاد از نماز بیرون میشه، نمازش رو انجام داد، ادا کرد، نمازش رو ادا کرد و ما کتب له الا عشر صلاته، این از نمازش تنها 1/10 رو گرفته، 9/10 دیگه این نمازش اینا همش ضایع شد، 90% نمازش رو ضایع کرد، فقط 10%ش باش هست، 1/10 نمازش رو دست آورده. یکی دیگه هست از نمازش 1/9 رو میگیره، یکی 1/8، یکی 1/7، یکی 1/6، یکی 1/5، یکی نصفش. یعنی به مقدار اون اهتمامی که ما به نماز میدیم، به مقدار اون خشوع و خضوع و تواضع و فروتنی و اون احساس عظمت الله متعال و فهم اون آیات و از کاری که در نماز میخونیم، اون دعاهامون، همه اینها به مقدار اون اهتماممون، نه این است که ما از نمازمون داریم. حالا کسایی که از نمازشون فقط 1/10 رو دارن، 90%ش رو ضایع کردن، اونا چی؟ خب اونا دیگه هم در این میان نمازها، گناه ها و لغزش هایی که صورت گرفته، این نمازها اینا رو پاک میکنن. اما چون که خود نماز نماز ایدئالی نبود و ضعیف بود، خیلی از این گناه ها میمونه. اون وقتی که میاد امید به چه است؟ به یک فرصت دیگه، فرصت روز جمعه، روز جمعه و نماز جمعه. نماز جمعه رو ادا کرد، دیگه همه این چیزهایی که مونده از بین نمازهای پنجگانه، اینها رو نماز جمعه انشالله پاکش میکنه. اما همه انسان ها نماز جمعه شون هم نماز ایدئالی نیست، نماز جمعه شون اون نمازی نیست که تمام اجر جمعه رو داشته باشه و اون قدرت پاکسازی همه گناهان رو داشته باشه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در وصف نماز جمعه هم به ما میگن که نه، هر کسی همه نماز جمعه رو نمیگیر. وقتی که کسی میاد روز جمعه غسل میکنه و غسل جمعه کرده، خودش رو آماده کرده و اول وقتی میره، اول وقتی که رفت، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید این اجرش مثل کسی است که یک شتری در راه الله قربانی کرده باشه و انفاق کرده باشه. کسی که یکم دیرتر میشه، در فرصت دوم میره، اون مثل کسی است که یک گاوی رو قربانی کرده باشه. کسی که مثل فرصت سوم میره، مثل کسی است که یک گوسفندی رو در راه الله هدیه کرده باشه. کسی که دیرتر میشه، مثل کسی که مثلا مرغی داده باشه یا یک تخم مرغی داشته باشه، تا اینی که امام میره روی منبر و شروع میکنه به خطبه جمعه. اونجاست که دیگه ملائکه که ثبت نام میکرد، ثبت میکردند و اجر پاداش میدادند، خودشون میشینند و مثلا به خطبه جمعه گوش میکنند. و این جاست که دیگه اون کسی که بعدها میاد، دیر میاد، از نماز جمعهش بهره بسیار کمی میگیره. اون کسی که در جمعه خاشعانه بوده و اول وقت اومده و تمام آداب و سنت های جمعه رو رعایت کرده، اون اجر و پاداش بهتری میگیره. اونی که کمتر کرده، اون بدون شک اجر و پاداشش کمتره. خب این جمعهش یکی جمعه بسیار قوی داره که تمام گناهانی که در این هفته گذشته بوده رو پاک میکنه. یکی نه، جمعه که به دست آورده این جمعه ضعیفی هست، این دیگه نمیتونه اون توانمندی
پاکسازی همه این گناه ها در این فرد وجود نداره. در نتیجه چی میشه؟ هیچی دیگه. از این گناهانی که تراکم یک هفته بود، این جمعهش مثلا تونست یه پنجمش رو، یه دهمش رو، نصفش رو پاک کنه، هنوز نصفش تلمبار مونده. این هفته یه نصفی، اون هفته یه نصفی دیگه، حالا یک سال میگذره، از هر هفته اگر 10، 20 تا 30 تا گناه مونده باشه، دیگه ببین که در سال اینها چقدر میشه. اینجا باز خداوند متعال رحمان رحیم یک لطف و کرم دیگه ای به ما میکنه، رمضان رو به ما هدیه میده تا رمضان بشه کفاره همه اون گناهان. رمضان دیگه یک فرصت طلایی است، رمضان یک فرصت مغفرته، رمضانه که مثلا ما باید درکش بکنیم و ازش بهترین بهره رو ببریم. رمضان اینقدر کرم و سخاوت الهی است و بخشش الهی دروازه‌هاش باز هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم می فرماید من ادرک رمضان فلم یغفر له فابعده الله. کسی که رمضان اومد و در رمضان با وجود مغفرت های بسیار رمضان، با وجود الطاف الهی که در رمضان هست، این باز هم بخشیده نشد و باز هم چیزی از گناهانش رو سرش تلمبار بود، فابعده الله، خدا من این رو گمش کنه، این دیگه اصلا جز انسانهایی نیست که در روز قیامت وزنی داشته باشه. هم در روز قیامت افرادی هستند که دیگه هیچی، یعنی روز پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله برخی از مؤمنان رو بر آثار وضو و بر علامت های ایمانی که دارن میشناسه. اینا به طرف حوض کوثر میان که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به اونها آب بده، آبی که بعد از نوشیدن اون دیگه هرگز تشنه نمیشن، و فرشتگان عذاب میان اونها رو از راه جلوی راهشون سد میشن، اونها رو از اون ور هیشون میکنن که از این ور نیان. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرماید اینا از منن، بذاریدشون بیان. میفرمایند که شما نمیدونید که اینها بعد از شما چیکارا کردن. اون وقتی که یعنی دین رو عوض کردن، اینا یه چیز دیگه رو برای خودشون درست کردن. اینجا بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله اونجا میفرماید سحقن سحقن لمن بدل دینی. کسی که دین رو عوض کرده گم شه بره، یعنی پیامبر طردشون میکنه. خداوند متعال خیلی ها رو طرد میکنه، اینایی که بسیار در داخل رمضان میشن، رمضان میگذره و گناهانش بخشیده نمیشن. و در حدیث دیگه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرمایند که رقی من فمرئن ادرک رمضان فلم یغفر له. خاک به سرش، ذلیل و خار باد اون کسی که رمضان اومد و رمضان رفت و هنوز گناهان اون بخشیده نشدن. یعنی این فرصت بی این بزرگی رو از دست داد، دیگه خاک و ذلیل باشه، دیگه این چی فایده ای توش نیست. فرصت رمضان به دست اومد و رمضان رو از دست داد، دیگه حالا میکنم که چیکار بشه، دیگه کی میخواد که بخشیده بشه. پس این فرصت طلایی رو از دستش ندیم که این به اصطلاح فرصتی است که ما میتونیم از رمضان وارد بهشت بشیم. دروازه بزرگی از دروازه های بهشت هست و خداوند متعال میفرماید انما يتقبل الله من المتقين. خداوند متعال از متقیان عبادت رو قبول میکنه. یعنی چی از متقیان؟ یعنی ما فقط اگر من اومدم یک انسان متقی شدم همه عبادت هم قبوله؟ نه، انما يتقبل الله من المتقين. بله، اگر شما متقی بودید و انسان پاک متقی شدید، خداوند متعال تمام عبادت های شما رو قبول میکنه، حتی عبادت هایی که ضعیفه، حتی عبادت هایی که در اون درجات و به سر شما نمرت خیلی پایین هست. بعد اونو چی میده؟ جزا و پاداشی که میده، جزا و پاداش همه عبادت هایی اگر شما متقی بودید، عبادت های سستت رو مثل عبادت های بهترین عبادت هات میده. اما هر عبادتی باید در خودی خودش انسان در اون عبادت متقی باشه. انما يتقبل الله من المتقين، خداوند متعال از متقیان قبول میکنه اون عبادتی که در اون شما متقی بودید. یعنی یک عبادتی هست شما انجام میدید، در عموم شما در همه عبادت ها متقی نیستید، صاحب تقوا نیستید، اما در این عبادت صاحب تقوا بودید. حتی اگر خودت متقی به عنوان صفت متقی بر تو
وصف نمیشه، توصیف یک انسان پرهیزگار متقی با تقوا نیست طرف، اما در این عبادتش با تقوا بود. تقوای عبادتی چیه؟ کنوم عبادت تقواست. عبادت باید دو تا شرط داشته باشه. هر عبادتی که این دو تا شرط رو داشت پیش الله متعال قبوله. هر عبادتی که این دو تا شرط یا یکی از این دو تا شرط رو نداشت، اون عبادت مردوده. هر کسی میخواد صاحب این عبادت باشه، میخواد متقی باشه، میخواد مؤمنی باشه، هر کی میخواد باشه، عبادت رو اگر این دو تا شرط توش نبود مردود بدون. شرط اول چیه؟ شرط اول اینه که هدف از این عبادت فقط و فقط خالصانه لوجه الله باشه. واسه همین که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرماید من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کسی که رمضان رو روزه گرفت و من قام رمضان ایمانا و احتسابا، یا رمضان رو مشغول عبادت بود، در همه رمضان رو کمرش رو بسته بود، ایستاده بود، قام ایستاده بود، در حرکت بود برای عبادت، حالا خدمت خلق باشه، عبادت های نماز و عبادت های دیگه باشه، همه عبادت هایی که جهاد در راه الله باشه، دعوت فی سبیل الله باشه، هر کاری که در اون شما بلند شدید و کمر طاعت و طاعت الله بستید و شروع کردید به خدمت و دعوت به سوی الله. من ایمانا و احتسابا، شرطش چیه؟ خودت انسان مؤمنی باشی، به الله ایمان داری، احتسابا و هیچ اجر و پاداشی از هیچ احد و ناسی چشم دوختی از هیچ احد و ناسی چشم داشتی ندارید مگر از الله متعال. غفر الله ما تقدم من ذنبه. پس اولین شرط یک عبادتی است خالصانه لوجه الله، فقط و فقط و فقط هدف رسیدن به رضایت الله متعال باشه، ایمان و احتساب. شرط دومش چیه؟ صحیح باشه، عبادتت به شیوه درستی انجام بدی. شیوه درستش چیه؟ وفق تعالیم قرآن و سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم باشه. یعنی وقتی ما یک عبادتی رو انجام میدیم، طوری انجامش میدیم که دستور الله و رسولش هست، اون عبادت درسته، خالص هست، مثل وفق دستور العمل الله و رسولش هست، اون عبادت درسته، اجر و پاداشش رو کامل میگیریم. اما اگر خدایی نکرده عبادت رو ما طوری انجام دادیم که خالصانه بود، با اخلاص کامل رفتیم یک کاری رو انجام دیم، اما خود کار اشتباه بود، خود کار وفق دستور الله و رسولش نبود، یک عبادتی رو ما از خودمون تراشیده بودیم، یه چیزی رو گفته بودند و ما انجام دادیم، هیچ سندی و هیچ دستور عملی از الله و رسولش نیست. این عبادت چی هست؟ این عبادت بدعته، این عبادت جز جهنمه، کل بدعت ضلاله، هر بدعتی گمراهی است، و کل ضلاله فی النار، و هر گمراهی جای جهنم. خب یه عبادت دیگه رو ما انجام میدیم وفق تماما وفق دستور عمل الله و رسولش، روزه رو وفق دستور عمل الله و رسولش میگیریم، نماز رو همینطور، عبادت های دیگرمون رو همینطور، اما خالصانه برای الله نیست. هدفمون به دست آوردن رضایت الله نیست، هدفمون بابا گفته دیگه باید انجام بدیم، بابام ناراحت میشه اگر نماز نخونم، اگر روزه نگیرم همه افراد جامعه روزه هن، من روزه نگیرم شرمنده میشم جلوشون. پس شما برای دیگران روزه میگیرید، برای چشمای دیگران، هر عبادتی که چون این باشه شرکه، یعنی جاش کجاست؟ جا جهنمه. کسی که همچنین عبادتهایی میکنه یعنی برای غیر الله، اون از جمله افرادی هست که هرگز عبادتش قبول نمیشه و هرگز خودش بخشیده نمیشه. پس این رو باید درک بکنیم که انما یتقبل الله من المتقین، خداوند متعال از متقیان قبول میکنه. یعنی در هر عبادتی که ما تقوای الهی رو پیشه کردیم، تقوای الهی چیه؟ تقوا اینه که همیشه تقوا رو اینجوری در تصور بیاریم، همون وصف توصیف بسیار زیبایی بسیار سادهیه که حضرت عبی برای امیر المؤمنین عمر ابن خطاب، عمر ازش پرسید که تقوا رو چطور به مردم بفهمون، تقوا چی؟ فرمودند که ای امیر المؤمنین، آیا شده که شما تو یک صحرایی که اونجا خار هست را برید؟ گفتن بله. گفت حالا تو این خارها چطور را میرفتید؟ فرمودند که لباسامون رو جمع میکردم، مواظب بودم، پامو درست میذاشتم که خاری تو پام نه. گفتن تقوا همینه،
تقوا اینه که شما طوری در در زندگی حرکت بکنید که هیچ کاری تو پاد نره، هیچ کاری که وفق دستورالعمل الله نیست انجام ندید. وقتی که عبادت میکنید باید طوری حرکت کنید که آقا این شکل عبادتم و همون طوری باشه که دستور الله و رسولش هست و هدف از این عبادتم رسیدن تنها به رضایت الله متعال است. این شما متقی هستید. هر عبادتی که در اون این دو مورد رعایت شد، صحت عبادت و اخلاص عبادت، انما یتقبل الله من المتقی، خداوند متعال اون عبادت رو از این فردی که در این عبادت متقی هست قبول میکنه. و نقطه دیگه ای که امروز باید با اون که مثلا خودمون رو آشنا کنیم قضیه خود رمضان هست. حالا رمضان رو الله متعال چطور برای ما تعریف میکنه؟ هر جایی، هر شخصی، هر زمانی که یه ویژگی خاص داشته باشه، وقتی ما میخواییم اون جا رو معرفی کنیم به اون ویژگیش معرفی میکنیم. یعنی شما یک شخصی هست که مثلا خیلی مؤدب هست، بچه بسیار مؤدب و خوب، یک لغزشی ازش صورت میگیره، شما میگید این در شأن انسانهای مؤدب نیست. یعنی شما اون شخص رو با اون ویژگی ادبش، این در شأن یک استاد نیست، این در شأن یک دعوتگر نیست، این در شأن حافظ قرآن نیست. این حافظ قرآن صفتهای بسیاری داره. آدم حافظ قرآن هست، صادق هست، راستگو هست، کارمند تاجر هست، نمیدونم خیلی صفتهای خوبی هم داره، قاری به صورت نمازگذار هست. شما از بین همه این صفتهاش یک ویژگی خاص رو انتخاب کردید و اون رو به این معرفی کردید و گفتید این در شأنش نیست که یک حافظ قرآن همچین کاری رو بکنه. و یا فردی رفته حج، چقدر از عبادتهای دیگه انجام میده، اما ما اومدیم نماز هم میخونه، بهش نمیگیم نمازی اما بهش گفتیم حاجی. یعنی بهش داریم تذکر میدیم که تویی که رفتی به حج، این ویژگی رو خداوند متعال از بین خیلی از خلایق به تو نصیب کرده بود که رفتی بودی حج و اونجا گام به گام با حضرت ابراهیم بیعت کردی که پا در پای حضرت ابراهیم بگذاری و چون پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم باشه، تو رفتی از کعبه و با کعبه بیعت کردی، با حجر الاسود بیعت کردی که راه پیامبران رو در پیش بگیری. وقتی ما بهش میگیم حاجی، یعنی این همه این معانی رو بهش تذکر میدیم. ابوبکر رو بهش میگیم صدیق. خب ابوبکر خیلی صفتهای غیر از صدیقی هم داشت. ابوبکر هم فاروق هست، هم مؤمن هست، هم متقی هست، هم از هزار تا صفت یک انسان مجاهد، شجاع، مهاجر، رفیق رسول اکرم صلی الله علیه و آله و غارش، صدیقیت پر رونق تره. ما اون رو با صدیق میگیم، از قال صدیق. عمر رو با فاروقیت میشناسیم. به سرزمینی رو مثلا سرزمین حجاز و نجد، منطقه حجاز، سرزمین حجاز که در اون کعبه و در اون مکه و مدینه قرار داده، در مکه و مدینه کعبه و مسجد النبی هست، میگن که سرزمین حرمین شریفین، بلاد الحرمین، سرزمین به کل فلسطین رو ما بهش میگیم که سرزمین اقصا. خب یعنی یک جایی رو، یک زمانی رو، یک شخصی رو ما تعریفش میکنیم یا مثلا اون رو معرفی میکنیم برای کسی با اون ویژگی برتر در اون شخص، اون رو معرفی میکنیم. خداوند متعال در مورد ماه رمضان چی میگه؟ میفرماد شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. ماه رمضان که در اون قرآن نازل شده. ماه رمضان ماه مغفرت، ماه رحمت الهی هست، ماه برکات هست، ماه روزه هست، ماه تراویح، ماه عبادت های مختلف هست، ماه
قلبهای پاک مؤمنان هست، ماه خشوع و خضوع در مقابل الله هست، ماه اشکهای ریزان انسانهای مؤمن هست. خداوند متعال همه اینها رو ذکر میکنه. ویژگی برتر، بهترین و برترین ویژگی رمضان قرآن هست. واسه همین شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، قرآن در همه ماهای سال قرآن اومده، جبریل در همه ماهای سال در طول سال می اومد، اما رمضان و قرآن در ماه مبارک رمضان در لیلة القدر، انا انزلناه فی لیلة مبارکه، ما این قرآن رو در یک شب مبارکی نازل کردیم. انا انزلناه فی لیلة القدر، ما قرآن رو در شب قدر نازل کردیم. شب قدر، شب مبارک، قرآن کامل نازل میشه به آسمان دنیا، بعد از اون حسب نیاز جامعه و به صورتی که الله متعال حکمت الهی اقتضاش میکرد بر زمین نازل شد. خب این ماه با قرآن شناخته میشه، ماه رمضان ماه قرآن هست. جبریل در طول سال میومد پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله، اما در ماه رمضان بیشه. در ماه رمضان جبریل علیه السلام میومد پیش پیامبر هر شب، و کان یدرسه القرآن، هر شب جبریل میومد و با پیامبر قرآن میخوندن. یدارس یعنی قرآن رو نه فقط تلاوت میکردن، مدرسه بود. جبریل و پیامبر با هم قرآن رو میخوندن، معانی قرآن رو، فهم قرآن رو، تفسیر قرآن رو، همه معانی و اون چی که باید پیامبر بدونه جبریل برای پیامبر شرح میداد. اون چیزی که پیامبر میخواست میپرسید، مدرسه بود دیگه. هر شب رمضانی، حتی در سال وفاتی، هر شب یه بار کامل جبریل با پیامبر قرآن رو مراجعه می کردن. سال آخر زندگی پیامبر جبریل با پیامبر دو بار قرآن رو مراجعه کردن. اینجا بود که خود پیامبر احساس کرد امسال دو بار بود، یعنی اینی که شاید امسال سال آخر زندگی من باشه، و چون این هم بود. و انسانهای با تقوا رو می بینید، انسانهایی که الله متعال اونها خاتمه خیری براشون گذاشته، میبینون که در آخر عمرشون یک وابستگی عجیبی بین اینها و قرآن به وجود میاد. یعنی میبینید که انگار که دیگه احساس میکنه که وقتش تموم شده. خدا رحمتش کنه، 3-4 روز پیش پدر خانم من هم وفات کردن، خداوند متعال جنت الفردوس رو نصیبشون کنه. این پیرمرد عجیب انسانی بود، چند سال آخر عمرشون فقط اعتکاف نشسته بودن روی قرآن. وقتی که دیگه انسان پیر میشه و دیگه کاری نیست و هیچ فعالیتی ازش نمیاد و توانمندی هیچ فعالیتی دیگری رو نداره، اینجا دیگه انسان عاقلی که و انسانی که خداوند متعال براش حسن خاتمه ای رو گذاشته، اون دیگه چیکار میشه؟ شیفته ی الله میشه، شیفته ی قرآن میشه. چون نشسته بودن تمام وقتش قرآن رو می نوشتن، ترجمه ی قرآن کریم رو می نوشتن، نوشته هاش پر از دعا برای خودش، برای فرزندان و برای خیشان و برای عزیزان و برای امت هست. در آونه ی اخیر همه می گفتن که از هیچ به هیچی مشغول نبود، فقط قرآن، تلاوت قرآن. بچه هاش میگن که ما از روزی که ایشون رو میشناسیم قبل از نماز فجر بلند میشد قرآن تلاوت میکرد، تا میرفت سر کار و زندگیش رو آغاز میشد روزهاش با قرآن بود. و آخر عمرش همه روزهای آخری هر 3 روز یک بار ختم قرآن داشت. پیرامرد هیچ کاری نداشت، فقط نشسته بود و قرآن تلاوت میکرد. انگار که احساس میکرد که دیگه باید بره. انسان وقتی که ریشش سفید شد، دیگه این ریش هر روز رو یادآوری میکنه، مود که سفید شد که وقت رفتن اومده، مواظب باش. همه در هر لحظه‌ای خطر رفتن هست،
ملک الموت هر لحظه میتونه بیاد، عجل انسان اینطوریه. این انسان مؤمن فریخته است که خداوند متعال حسن خاتمه بهش میده. این بنده خدا رو میگفتند که این در خدمت بر الوالدین سنگ تمام گذاشته بود. پدر مادرش در جوونی ایشون پدر مادرش وفات شدن، در همون وقت که به اصطلاح جوون بود و قدرت داشت تمام سنگ تمام گذاشته بود در خدمت پدر مادر. وقتی چنین به پدر مادرش رسید، خداوند متعال آخر عمری چنین با عزت و کرامت از دنیا بردش. بلند شد برای سحری، میخواست که آمادگی بگیره برای وضو، بگیره برای نماز، و در اثنای ذکر و یاد الله متعال و از این دنیا رفت. این شیفتگی قرآن، این نصیب هر انسانی نمیشه مگر اون انسانی که لیاقت قرآن رو داشته باشه، لیاقت همکلامی با الله متعال رو داشته باشه، لیاقت این رو داشته باشه که آخرین دیدارش در دنیا با دنیاش، آخرین رابطهش با کلام رحمان باشه. اینه که این فرصت رو استفاده بکنیم که رابطه ایمون رو با قرآن درست بکنیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و جبریل رو میبینیم که در آخرین لحظات ماه رمضان، در آخرین لحظات عمر پیامبر با قرآن سپری میکنن. آخرین رمضانش پیامبر دوبار با جبریل قرآن رو مراجعه میکنن. پس رمضان همونطوره که ماه روزه است، ماه قرآن هست، ماه روزه است، ماه روزه و قرآن. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات. ای مؤمنان، این رمضان و ویژگی رمضان و روزه این تنها برای شما نیست. درسته که ویژگی قرآن فقط مال شماست، اما ویژگی روزه مال همه امتهایی بود که خداوند متعال خلق کرده. تمام ملتهایی که براشون روزه رو فرض کردیم، تمام ملت‌ها براشون روزه رو فرض کردیم، برای شما هم همچنین. این ویژگی که ما همه امت‌ها بود به شما هم داده شده. لعلکم تتقون، تا شما اهل تقوا باشید. و تقوا هم جاش اینجاست. التقواها هنا، التقواها هنا، التقواها هنا. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله با تأکید می‌فرمایند که تقوا جاش اینجاست، تو قلبه. تقوا در سیمای افراد نیست. اون جوان هایی که میان به سراغ نماز میخونند و خودشون رو دلا میکنند، الله اکبر دلا میشند و نمیدونم شکلک در میارند و فلان، اینا فایده نداره. و این شکل و قیافه در آوردن و انگار که یک انسان بیمار فرسوده یه فلانی افتاده و میگه آقا این درویشه و نمیدونم فلان، نه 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 نه، این چیزا رو بذاریم کنار. نه نه نه، همچین چیزی ما در دین نداریم. حضرت عمر میدیدی جوونی دلان اینجوری داره نماز میکنه با یک شلاقی میزد تو کلش که اماتک الله فقد امت علینا دیننا، خدا تو رو بکشه بمیری، الهی که بمیری دین رو برای ما میکشی. اسم تقوا اسم بیماری نیست که دلا بشی. تقوا ها هنا، تقوا تو قلبه، تقوا با همون عزت و شموخ و کرامت یک انسان مؤمن قلبت. حالا میایم رو قلب. قبل از اون بیتو ایام معدودات، خداوند متعال به ما یه چند روزی که بیشتر نیست. رمضان از نظر تعداد ایام بسیار کمه، قابل انگشت شمار. ایام معدودات، روزهای انگشت شماری که بیشتر نیست. اما هر یکی از این روزها چه اجر و پاداشی داره، چه جایگاه خاصی داره. این روزها رو قدر بدونیم. این روزها روزهای جشن عبادته. این روزها روزهای تلاش برای رسیدن به رضایت الله متعال است. شب رمضان، روز رمضان، قرآن رمضان، روزه رمضان، همه اینها فرصتهایی هست که خداوند متعال در اختیار ما قرار داده. از این فرصتها استفاده کنیم برای چی؟ برای لعلکم تتقون، برای رسیدن به مرحله تقوا و پرهیزکاری. تقوا و پرهیزکاری رو باید از قلب آغاز کنیم. این قلب، قلب ببینیم قلبمون کجاست. آیا قلبمون با اللهه؟ چطور بدونم که قلب من کجاست؟ چطور نبض قلبمو بگیرم که ببینم که این قلب من چطور حرکت میکنه؟ ببینید دستان،
وقتی که تنها نشستیم، وقتی که هیچ مشغله خاصی نداریم، ببین ذهنت کجا میپره. چه چیزایی هست که ذهنت رو همیشه مشغول داشته؟ اگر مشغله های دنیا ذهنت رو مشغول داشته، بچه ها و ازدواج بچه ها و دانشگاه بچه ها و فلان، همین که میشینی شروع میکنی میری توی همین چرت مشغله های دنیا، رزق و روزی و نمیدونم کار و بار و فلانی چی داره و من ندارم و فلانی این کارو کرده و من نکردم و چی به دست بیارم و فلانی ها چه جور چشم حقارت به ما نگاه میکنن چون که نداریم و فلان از این حرفا، بدون که قلبت شکار دنیاست، باید ازش فرار بکنی. اما نه، وقتی که نشستیم و همینطور با خودت فکر میکنی خدای من الان وضعیت تو افغانستان اینجوریه، من تو افغانستان چیکار کردم؟ تونستم اونجا کاری رو ایجاد بکنم، 10 نفر کار کنن، تونستم اونجا مدرسه درست بکنم، یه کار درستی انجام بدم در تربیت اولاد، در این همه انسانهای فقیری که اونجا هست، این همه انسانهای معلولی که این همه 40 سال جنگ امپراتوری ها در افغانستان چه جنایت هایی که نکردن، این همه دختر یتیم، این همه زن بیوه، این همه زن و بچه و مرد معلول، این همه فضاهای عبادی بی‌نهایت که در اونجا هست، این همه جهاد و رشادتی که این مردم کردن، من در کنار اونها بودم یا نبودم؟ اگر نبودم چطور باشم؟ اگر بودم چطور پررنگترش کنم؟ وقتی که میشینی فکر عبادتی، فکر خدمت دیگران، فکر خدمت خلائق، فکر عزت و کرامت اسلام، فکر اینی که چطور اسلام رو از این ذلت و خاری، چطور سرزمین های اسلامی رو از این اشغال دشقیمان و از این ظالمان و ستمگران نجات دادن، تو این حال و هوا فکر میکنی، بدون که تو درست داری پیش میری، قلبت پاکه، راه رو یافتی. اما اگر در این فضاها نیستی، باید دیگه الان از رمضان استفاده کنی تا قلبمون رو پاک بسازیم. قلب باید شیفته رمضان باشه و تلاش بکنیم که خودمون رو به رمضان برسونیم. فکر نکنیم که چون که رمضان اومده دیگه همه چیز بخشوده خواهد شد. نه، درسته، پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم میفرماید که رمضان دیگه ماه مغفرت هست، رقی من فمره این ادرک رمضان فلم یغفر له، خاک به سر اون مردی که، به سر اون کسی که رمضان اومد و باز بخشیده نشد. اما خیلی ها هستن، خیلی ها هستن که رمضان میاد و میره، اونها جزی از همون خاک به سرهای ذلیل خارن. خیلی ها. و ما اکثر الناس ولو حرست بمؤمنین، هر چه تو تلاش بکنی ای پیغمبر من، ای انسانهای دعوتگر، ای مؤمنان، هر چه شما تلاش کنید، و ما اکثر الناس ولو حرست بمؤمنین، بیشتر مردم مؤمن نمیشن. هر چه شما تلاش بکنید، شما تلاش خودتو بکن، بذار اونهایی که میفتند برگه های درختان پاییزی بیفتند، تو کاری اون نداشته باش، تو گلت رو بکار، تو شکوفت رو بیدار کن، تو کار خودت رو بکن. و ما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون، خیلی از افراد مؤمن نمیشن، به گونه های مختلفی راه شرک رو پیش میبرن. و این تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله، و اگر تو دنبال اکثریت راه بیفتی، اونا تو رو از راه الله گمراهت میکنن. دنبال اکثریت، صدای اکثریت، اکثریت انسان رو به این فلاکتی که الان شما میبینید، همین نظام انتخابات چیه؟ نظام اکثریت. اکثریت کی هست؟ اکثریت هوا و هوس. این اکثریت رو که کشیده، که به صورت کشیده، که به صورت دنیای غرب رو میبینید که به سوی چی رفته؟ به سوی حیوانیت. اکثریت اون رو کشیده به سوی لواط و به سوی بی‌حیایی و به سوی فحشا و به سوی منکرات و به سوی زندگی حیوانی. این نتیجه به صورت دنبال اکثریت راه رفتن هست. و این تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله، اگر دنبال راه بیفتی دنبال اکثریت افراد روی زمین و هر کار اونها رو انجام بدی، اونها تو رو از راه الله گمت میکنن. پس این رمضان هست، رمضان که اومد، ما دو تا حل داریم برای
پاک کردن مشکلات خودمون. یه حلیش حل فکری و اعتقادی است. با اعتقادمون، با فکرمون کنار میاییم، یعنی رابطه مون رو با الله درست میکنیم، عظمت الله متعال رو احساسش میکنیم و این عظمت الله متعال باعث میشه که ما مسیر رو درک بکنیم، بدونیم که راه به کجا میریم. از شرک و از بت پرستی و از گاو پرستی و از مزار پرستی و امامزاده پرستی و قوس پرستی و نمیدونم از تعلق به شخصیت ها، انسان ها، از شیخ فلانی و از امام فلانی و قوس فلانی و نمیدونم چی، از این چرندیاتی که خودمون میسازیم، افراد رو بادشون میکنیم، انسان ها رو میاریم به مرحله فرا بشری میرسونیم و عبادتشون میکنیم، از این نجات پیدا میکنیم. چرا؟ چون که ما دونستیم که مسیرمون به سوی الله هست، عقیدمون پاک شده، ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله، ایمان به الله و فرشتگانش و کتابهاش و و پیامبرانش و اینی که همه دنیا در اختیار الله متعال هست و خداوند متعال دنیا رو میچرخونه. اون وقتی که دیگه دیگران هم مثل ما انسان میشن، دیگه ما افراد رو از فضای انسانی خارجشون نمی کنیم، براشون به اصطلاح غلو نمی کنیم در حق مردم. پیامبر از آخرین دغدغه های زندگیشون همین بودن و توصیهشون همین بود، لا تطرونی که مطرطت نصار عیسی ابن مریم، در وصف من غلو نکنید، منو از مرحله بشری خارج نکنید، انما انا بشر مثلکم، من انسانی هستم مثل شما. ویژگیم چه از یوحا ایلیه، قل انما انا بشر مثلکم یوحا ایلیه، قرآن به پیامبرش میگه که به بشریت، به انسانها این رو تذکر. حالا این پیامبره عزیز الله هست، حبیب الله هست. اون وقت شما میبینید که برخی از جاهلان در جامعه ما برخی از انسانهای عادی رو چقدر بربالشون میدن و بزرگشون میکنن و از مرحله انسانی میارندشون بیرون. این عقیده رو درست کردیم. بعد از درست کردن عقیده که برنامه زندگی ما رو به راه میده، این کافی نیست. عقیده و مرام و فهمیدن دین کافی نیست. میدونید خیلی از افرادی هستن که وقتی در مورد دین سخن میگن، انسانهای بسیار عاقل و دانشمند و فهمیده و و و و و تلقی میشن، اما وقتی میای توی زندگی فردی خودش دین رو نمیبینی. اونجا دیگه زندگی مثل جاهلان هست، پوشاکش، خوراکش، زندگی خانوادگیش، زندگی اطرافیانش، برنامه های زندگیش در فضای عبادی، اینو این افراد سفسطه‌گرا که دین فقط یک نوع معلومات هست، به صورت یک نوع انفورمیشن و یک نوع داده های علمی است. اگر تو دنیا دینی به این معنا می بود، متقی ترین فرد توی دنیا شیطان خان می شد. شیطان که دیگه از همه علمای امروز هم علم و تجربهش بیشتره، از روز خلقت پدرمون آدم این شیطانه که وجود داره، با تمام پیامبران و صالحان و جوامع مختلف بوده، تجارب اونها رو داره، علم اونها رو داره، همه از نظر علمی کسی به گرد پای شیطان هم نمیرسه. اما علمش چی؟ مهم میشه که اون رو به جهنم میبره. پس علمی بی عمل، علمی که تو رو به حرکت در نیاره، علمی که فضای تقوای الهی رو به ایجاد نکنه، علمی که قلب رو نتونه پاک بکنه، اون علم چه فایده؟ حتی خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از دعاشون هست، اللهم اینی اعوذ بک من علم لا ينفع، بار الها من به تو پناه میبرم از علم و دانشی که فایده ای توش نیست. خیلی از علوم، یعنی الان ما در فضای آموزشی خودمون که یک مراکزی داریم برای جهل سازی و نادان سازی، در مدارس ما افراد میرن به مدرسه، بهشون اسمشون چی از جاهل، متواضع و فروتن میره. چرا میری؟ من نمیدونم، میرم یاد بگیرم. از مدرسه و دانشگاه میان بیرون جاهل متکبر،
نمیدونه، اما دیگه الان چند تا لقب دکترا و مهندس و پروفسوری پشت سر و جلوی روش گذاشتن، دیگه الان متکبره، در هر چیزی جواب میده و میبینید که در فضاهای رسانه‌ای و در فضاهای مثلا مجالس میبینید که افرادی میان در هر موردی سخن میگن، انگار که دیگه عقل کله در همه فضاها، در حالی که هیچی بارش نیست، هیچی نه از دین میدونه نه از علم میدونه نه از دنیا. خب چی شد این همه فضاهای علمی، علمهای آموزه های سوخته، آموزه های بیفایده رو چقدر هست که هر یک از ما نگاه کن، درس خوندی، دکترا گرفتی، آقا از همه این چیزهایی که خوندی آیا مثلا 10% مفید بود، 5% مفید بود؟ بقیه‌اش ضایع کردن وقت انسان ها با اینجاست که دیگه باید برگردیم به قلب. قلب رو با الله آشنا بکنیم، قلب رو پر از عبادت الله، پر از شناخت الله بکنیم. وقتی که انسان چنین حرکت میکنه از ایمانش لذت میبره، ایمان یه شیرینی خاص خودش رو داره، یک لذت خاص خودش رو داره، این رو هر کسی احساس نمیکنه مگر اون که چشیده باشه. توی این رمضان هممون تا حدودی این لذت ایمان رو میچشیم. حالا بیاییم که این لذت رو خوب قورتش بدیم، خوب بچشیمش. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم میفرماد ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی الله علیه وسلم نبی و رسول. اگر میخوای طعم اسلام رو بچشی، شرطش اینه رضایت داشته باشی به الله به عنوان پروردگارت، الله رو بشناسی و خوشنود باشی که پروردگاری داری به نام الله و دینی داری به نام اسلام، به اسلامت افتخار بکنی، رضایت و خوشنود بودن از اینی که اسلام، به داشتن اللهت افتخار بکنی، به داشتن اسلام افتخار بکنی، افتخار به اسلام اونهایی که از اسلامشون شرمشون میشه. چرا؟ چون که یک مگسی وزوز کرده و فلان قانون الهی، فلان دستورالعمل اسلام، فلان مواردی که تو اسلام هست از قوانین، اینها رو زیر سوال برده و این هم جاهل نادان نفهم نمیدونه، چون که نمیدونه حرف اونها رو گرفته و فکر میکنه که حالا ما مسلمونیم اما دیگه این عیب و ایرادها رو داریم. این انسانی نیست که به اسلامش افتخار میکنه، این کسیه که جهالتش، ندانم کاریهاش باعث شده که در فضای نفاق حرکت بکنه. این هرگز طعم اسلام رو نمیچشه، طعم ایمان رو نمیچشه. پس یعنی لازمه چشیدن طعم ایمان رضایت، خوشنود بودن به الله رب العالمین، خوشنود بودن به اسلام و افتخار به اسلام و به محمد نبی و رسولا و به اینی که افتخار بکنه که محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پیامبر و پیک الله هست به سویمون، پیامبر ماست و پیک الهی هست به سویمون. این افتخار، افتخار اون کسی که میگن که آقا پیامبر چون این بود و خجالت میکشه برخی از شبهه ها و نمیدونم وزوز خرمگسان که از پیامبر ایراد میگیرن که پیامبر چون این دیگه نمیدونه چطور تعویلش بکنه، چطور بگرده که بگه آقا درسته که حرف شما درسته اما پیامبر ما هم اینطوری که میگن نبوده، مثل همون چیزی که شما میخواید اونجوری بوده ها، ما خبر نداشتیم. اینا انسانایی هستن که نه از پیامبر شرم دارن، افتخار نمی کنن به پیامبرشون. چرا؟ چون عقلهاشون کوچیکه، نمیدونن، درک نمی کنن. زر مثلا قدر زر زرگر داند، قدر گوهر گوهری. این انسان ها پیامبر رو دارن مثل کسی که یک جوهر بزرگ، آفتاب بزرگی در اختیارش باشه، اما نمیدونه که این خرمهره است یا نقره است یا به اصطلاح یک سنگ گرانبهاست، لؤلؤ و مرجانه. اون کسی که بین مرجان و خرمهره فرق نمیکنه دیگه اون مشکلش، اون لذت نمیبره از داشتن خرمهره ها. یعنی کسی رو ببین، شما بیایید یه عالمه مرجان بش بدید، گوهر، حالا اگر میدونست این گوهره چقدر لذت میبرد، چقدر از این میتونست فایده بهینه ببره و خودشو احساس میکرد که چقدر ثروتمنده. اما اگر نه، طرف نمیدونه فرق گوهر و خرمهره رو نمیدونه،
یه عالم است که چی داری؟ یه عالم که خرماره دارم، نمیدونم چی کارشون کنم، فایده هم نداره. خیلی ها اینطوری هن، خیلی ها هستن که فرق رسول الله صلی الله علیه وسلم و اسلام و الله رو با دیانت های دیگه نمیدونن. آقا ما مسلمونی، اینا خوب همسایه ما اصلا زردشتی هن، اونا مسیحی هن، اونا فلان هن. عزیز من، تو گوهر آفتاب تابان نبوت رو داری، اونها رو در کنار خودت گذاشتی، اونها رو همسنگ خودت میدونی، چرا احساس نمی کنی که اونها در باطلاق بدبختی و فلاکت هستند و تو وظیفه داری این آفتاب نبوت رو به اونها برسونی؟ اونها در یک گمراهی گمند و این وظیفه تو است که راه رو برایشون باز کنی. این نیاز اولین موردش این است که باید تو خودت طعم و لذت این نعمت الهی رو بدونی. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در حدیث دیگه میفرمایند ثلاث من کن فیه وجد حلاوت الایمان. سه ویژگیه که در هر انسانی این سه ویژگی پدیدار شد، به وجود اومد، اون لذت ایمان رو احساس میکنه. اگر میخوای لذت ایمان رو احساس بکنی، این سه ویژگی رو در خودت زنده کن. ان یکون الله و رسوله احب الیه مما سواهما. نقطه اول افتخار به الله و رسولش. اینقدر شیفته ی الله و رسولش بودن، اینقدر الله و رسول رو دوست داشته باشن که محبتش به الله و رسولش قابل قیاس با محبت با هیچ احد الناسی، با هیچ چیز دیگه نباشه. جایی که محبت الله هست، در اونجا نه دنیا هست، نه خیشاوند هست، نه پدر هست، نه مادر هست، نه فرزند هست، نه مال هست، نه ثروت هست، نه هیچی. جان و مال و ثروت و همه چیزش رو در راه الله و رسولش قربان میکنه. جایگاه الله و رسولش، عزت و کرامتش در الله و رسولش هست. نقطه دوم، ان یحب المرء لا یحبه الا لله. روابطش با دیگران بر مبنای رضایت الله باشه. همه چیزش الله. یعنی تصور بکنید محبت الله چقدر عجیبه. یه بنده خدایی اومد پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، میپرسند یا رسول الله، این حدیث حدیثیه که صحابه میفرمایند که ما به هیچ حدیثی از احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، به هیچ گفتمانی از گفته های پیامبر اینقدر شاد نشدیم که به این جمله. که طرف اومد پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، فرمودند که متى الساعة، قیامت کی برپا میشه؟ کسی که شیفته قیامت هست و میخواد قیامت زودتر برپا بشه، دیگه حتما خیلی چیزا آمادگی داره دیگه، زاد توشه آخرت رو گرفته. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با تعجب میپرسند که اومده عادت تلا، تو که اینقدر شیفته قیامتی، برای قیامت چه آمادگی چی داری؟ بنده خدا گفت اللهی من نه نماز زیادی دارم، نه حج و نه عبادت و نه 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 نه، الا انی احب الله و رسوله، من فقط و فقط الله و رسولش رو دوست دارم. این دنیا دنیای گذراست، من میخوام که کی میشه که قیامت باشه که من در کنار الله و رسولش باشم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن انک مع من احببت، برو خوشحال باش که تو در روز قیامت با اون کسی هستی که اون رو دوست داری. محبت الله و رسولش، این محبت الله و رسولش شکل دهی میده تمام زندگی انسان رو. ایمان اینطوریه، ایمان با لباس و پوشاک تو کار داره که چی بپوشی چی نپوشی. ابریشم برای مردا حرام، طلا برای مردا حرام، لباسی که میپوشی وصف جسمت نکنه، به جسمت نچسبه. خود و زینت کم عند کل مسجد، لباس زیبا برای هر نماز که میری لباس زیبا بپوش. قرآن ایمان با لباس تو کار داره، با غذای تو، چه بخوری چه نخوری، حرام رو مشخص کرده، حلال رو مشخص کرده. هر چیزی که برای جسم ضرر داره حرام هست. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، هر چیزی که باعث هلاک تو میشه، باعث بیماری تو میشه، برای من تو مضر هست، حرام هست. با رفتار تو، با روابطت، ان يحب المرء لا يحبه الا لله.
یکی دیگه از ویژگی های انسانی که میخواد لذت ایمان رو بچشه این هست که محبتش، معیارش، سنجشش دوستی الله متعال باشه. هر کسی رو دوست داری فقط برای الله، نه برای مالش، نه برای خوشگلیش، نه برای جاه و منصبی که داره، نه برای هیچ چیزی دیگه، فقط و فقط به خاطر الله متعال. میدونیم بی یک سوال بپرسم که ببینیم که چقدر انسانهایی هستند که برای الله دوستشون داریم و چقدر انسانهایی هستند که برای منافع کوچ و کم مادی اونا رو دوست داریم. عزیز من، توی موبایل شما چند تا شماره هست؟ 1000 تا، 2000 تا، 10000 تا، 20000 تا هست به انسانهایی که باشون رابطه داری و مشغله هایی که داری. خب در بین این چند هزار شماره تلفنی که در تلفنت هست به من بگو چند تا از این شماره ها رو پیش خودت یادداشت کردی فقط و فقط به خاطر الله؟ گفتی فلانی من تو رو به خاطر الله دوست دارم، همین شماره تو بده که هرچند وقتی حالی ازت بپرسم ببینم که وضع ایمانیت چطوره، هم دیگر رو تشویق کنیم به ایمان، از حال اخبارت بپرسم که خدا نکنه مشکلی نداشته باشی و مطمئن بشم از وضعیت. چند تا از این شماره رو اینطوری ضبطشون کردیم؟ اونها افرادی هستن که ما برای الله دوستشون داریم. اما اونی که گفتی خب پس شما توی بازار تو این کار هستین، اگر لطف کنی همه شماره تو بده شاید وقتی من نیاز به این مثلا کالایی که شما میفروشید داشته باشم. یکی از عزیزای ما تو همین خط کار میکنه، اونم تجارته، شماره تو بده باش آشنات بکنم. تو این اداره کار میکنه، قهگداری کار ما لنگ میشه تو این اداره، شماره تو بده که اگر نیاز شد به شما همش اونهایی که به خاطر منافع و مصالح خاصی اونها دیگه در این لیست نیستن. پس این ویژگی دوم، انسانی رو اگر دوست میداری فقط به خاطر الله متعال. مورد سوم، ان یکره ان یعود الى الکفر کما یکره ان یقذف فی النار، از اینی که برگرده به سوی کفر، به سوی جهالت، اونقدر بترسه و اونقدر بیم داشته باشه و اونقدر مواظب باشه مثل که وقتی که مثلا کسی بخوان اونو توی آتش جهنم بندازن، توی آتش بندازن کسی رو، بخوایم تو آتش بندازیم ببین چقدر تلاش میکنه که خودش رو نجات بده. از رفتن به سوی گناه، از رفتن به سوی معصیت، از ترک نماز و ترک روزه و ترک عبادت، از اهانت کردن به دیگران، غیبت دیگران، فحش دادن به دیگران، سخنجینی دیگران، از اهانت یا شوخی با مقدسات، شوخی با نامه های الله متعال، با پیامبر، با قرآن، با هر چیزی که جزی از ایمان و از شعائر دین هست، همه اینها انسان رو میکشونه به چی؟ به سوی گناهان، به سوی کفر، به سوی آتش جهنم. باید اینقدر از این معصیت ها و هر چی که بوی شرک میده، سؤال غیر الله، رفتن به سوی قبرها و غوثها و فالگیرها و نمیدونم دم و چوف کنه ها و نمیدونم فلان و فلان، اینا هر چیزی که کوچکترین بوی شرک و غیر اللهی میده، از اینها باید اینطوری فرار بکنیم که گویا از آتش و افتادن تو آتش فرار میکنیم. اگر این صفات که محبت الله متعال، دوستی و روابط به خاطر الله و بیم از برگشت به سوی کفر و جهالت، همون بیمی که از بسرا افتادن توی جهنم و توی آتش داریم، اینجوری اگر خودمون این احساس، این سویجگی رو در خودمون بی وجود بیاریم، اون وقت طعم ایمان رو میچشیم. پس برای چشیدن به طعم ایمان نیاز هست که اول عقیدمون، باورهامون رو درست کنیم، سپس قلبمون رو پاک کنیم، این قلب و این باورها ما رو سوق بده به سوی عبادتهایی که الله متعال برای ما گذاشته و با اخلاص برای الله متعال و با صحت و سلامتی عبادت به شیوه که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم برای ما مشخص کرده، خودمون رو به اللهمون نزدیک میکنیم و رمضان در واقع
ماهی هست که ما رو تربیت میکنه بر روی اخلاص برای الله متعال و بر روی صحت عبادت به شیوه رسول الله. عزیزان، رمضان رو قدر بدونیم و در این ماه با قرآن و با روزه و با دعا خودمون رو به الله متعال نزدیک و نزدیکتر کنیم و از خداوند متعال توفیق اعمال صالح رو در رمضان و غیر رمضان بخواهیم. اللهم تقبل منا رمضان، اللهم وفقنا لصيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيك عنا، اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وعلى صيام رمضان وقيامه وعلى قيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. موفق و پیروز باشید و همیشه در پناه الله و گذشتگان رو در دعاهاتون داشته باشید و امت رو همچنان الله یار و یاور.